أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا بهدايته ومن علينا بالإيمان بوحدانيته ثم الصلاة والسلام على مصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبو القاسم مصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين والمنتخبين لا سيما أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام وآخرهم الحجة بن الحسن العسكري عليه الصلاة والسلام. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. خداوند متعال را یک دفعه باز شکرگزارش است که توفیق داد تعبیه کنیم از کلمات نورانی اهل بیت علیهم السلام و از آیات قرآن استفاده کنیم. دیروز درباره ټاپیک غفلت گفتگو شده و این هم بیان شده که غفلت خطرناکترین بیماری برای روح انسان است. تا بیماری که آخر انسان را وارد جهنم منور تمام مریضی های تمام گناه هایی که در زندگی های ما انجام میدی تمام از وجه و غفلت است که انسان وقتی از خدا غافل شده وقتی انسان از قبر و قیامت بهشت و جهنم غافل شده انسان گناه ها را انجام میده از خوبیا دور میشنه. یک از چیزهایی که غفلت نتیجهش میشنه و یک از گناه هایی که بسیار زیاد سخت گفته شده او مردم آزاری است و این روز وقتی ما اونی اجتماع تاوبار میشنی وقتی که مختلف آدم ها انسان نشسته برخواست مینگرنی که بنده آزاری و مردم آزاری و مؤمن آزاری این روزها منی معاشره بسیار زیاد رواج یافته در مختلف شکل ها در مختلف صورت ها در مختلف طریقه ها. مثلا عرسی میگرن مردم ها. خب وقتی عرسی کسته قبل از شو فنکشن عرسی از روڈها وقتی نا گاڑی از نتیر مشنا آوازی گانا آوازی شرشور آوازی مستی همسایه ها کسته دیسترب از هر جای وقتی از نزدیک گو سکول تیر مشنا از نزدیک گو سنتر تیر مشنا از نزدیک گو هاسپیتال تیر مشنا خب مختلف آدم از دیست از اینا دا عذاب مایا اذیت مشنا مختلف آدم یا یک شخص مثلا شاو 12 بجه شاو 1 بجه شاو مایا دان خانی خب بجای ازی که بور دروازه باز کنه از منی گاڑی کستا آرام میزنه یک دا 15 سکند 20 سکند انسان وقت خود سختی بیده از بسیاری گناه ها بچه مشنا ممکن است از خاطر یک آرام استو یک آدم صبح دفتر شلیر شونه خب از خواب بال شونه دیگه خواب نره یک بچه که اسکول شلیر شونه یک مریض اذیت شونه پور خوابش خراب شونه دیگه این ریزه نکات را کسی باید متوجه از این باشه. مد نظر خو بیلی که خدای نخواسته از ریزه کار از موی تنشنه که یک نفر آزار شنه و اذیت بینگرنه و صبح روز امی ریزه کار که بظاهر من ریزه معلوم مشنه صبح روز کسته گردنگیر ما باشه صبح روز در قیامت ای آدم باید تو حق از من ضایع کردی و قیامت او روز مفهمیه گوتا روز است که انسان در ریزه نیکیا کسته محتاج مشنه در ریزه خوبیا و ثواب ها کسته محتاج مشنه و ریزه گناه هایی که ما در ظاهر کسته مورا ریزه معلوم میده در ظاهر مور ریزه معلوم میده ای در قیامت میتونه گردنگیر از ما باشه ای در قیامت میتونه مورا خلاصه وارد جهنم کنه دیگه و درباره ازی مخصوصا درباره مردم آزاری
بسیار سخت روایت ها از رسول خدا و از ائمه معصومین بیان شده. حدیث قدسی است که خداوند متعال من این حدیث میگه من اعزا عبدی المؤمن لیأذن بحرب منی. و کسی که یک مؤمن را آزار بده، کسی یک مؤمن را اذیت بده، خدا میگه او شخص مرا برای جنگ کنه. خب اگر خدای نخواست از ذریعه یک کار از یک مؤمن، یک همسایه مو، فرقی نمونه مؤمن برو والا باشه، در روड باشه، در اجتماع باشه، همسایگی باشه و چی منی خانه باشه. بسیاری آدما دیشب مثال دادم که منی خانه کیست از دست از مردم د آزار است، مردم د اذیت است. اهل خانه از کیست از دست زبان از دست کردار از د اذیت است. و خدا نجات بده که اگر از دست یک مؤمن، از دست یک شخص مؤمنی د عذاب باشه، خدا میگه این شخص مرا برای جنگ کنه. از این حدیث ما میتونیم نتیجه بگیریم که اگر انسان هر چی خاص ثوابکار باشه، اهل نماز جماعت باشه، اهل صوم و صلات باشه، اهل مجلس رفته باشه، اهل کارهای خیر باشه، لیکن اگر مؤمنین از دست از اذیت است، این نشون میده که دیگه این اعمال از دیگه به درد از نمیخوره. چطور؟ شما فرض کن که یک دوست خوره، یک رفیق خوره، شما تحفه، تحایف در مختلف مراحل زندگی رو تحفه میدین، پیسه میدین، هدیه میدین، گیفت میدین، در مختلف اوکیشنز زندگی شما را مختلف تحفه ها میدین، لیکن در آخر زندگی او کوئی منن که بیا موستو جنگ کنی، یا ما که تو ناراض است یا که سمنی از موستو جنگ است. خب این تمام خوبیار که شما انجام دادین، این تمام خوبیار که یک شخص انجام میده برای دیگر شخص، تمام شی ضایع میشه، تمام از اون که است از بین مورد دیگه بنده آزاری میشه. خدا میگه اگر تو هر چی خاص مؤمن باشی، هر چی خاص نیک باشی، لیکن از دست از اون مردم آزار باشه، تو مر برای جنگ دعوت دادی. همین حدیث دیگه بیان شده که المسلم من سلم المسلمون من یده و لسانه. این که ما تعریف مسلم رو مسلمان که هذه احکام نیه که مثلا کی شخص مسلمان است که احکامات اسلام برای او جاریش نه، از لحاظ اخلاقی میگه که مؤمن کی است، عبد خدا کی است، بنده خدا و کسی که خدا شر خوش داره و کسی که اهل بیت شر خوش داره، او چی کسایی است. یک از شرایط از او را بیان میکنه که میگه المسلم من سلم المسلمون من یده و لسانه. میخوایم بشناسی مسلمان حقیقی کیه، میخوایم بشناسی مؤمن حقیقی کیه. یک از نشانه های مؤمن حقیقی چی است؟ یک از نشانه های مؤمن حقیقی است که مسلمان های دیگه، مؤمنین دیگه از دست از او، از زبان از او در راحتی باشه. و خدای نخواسته بسیار از اوقات انسان خوبی انجام میده، لیکن از خاطر بد خلقی خو، از خاطر بد خویی خو، انسان برایش عذاب های بسیار خطرناک است در آخرت در انتظار است. شما نشینده بشین قصه صحابی رسول خدا را که رسول خدا وقتی این صحابی فوت هونه، کفن و دفن و تلقین از تمام خود از کس رسول خدا انجام میده. وقتی تمام مراسم تیر میشن، رسول خدا برایش دعا میکنه خدای شب قبر از کس آسان کنه. اصحاب تعجب کنه، یا رسول خدا ما خودمون چون از دست خود دفن کردیم، کفن دادیم، غسل دادیم، از دست خودمون چون تلقین کردیم، مگر این ممکن است که عذاب بینگر نوای خاص شخص مؤمن و شخص خوب که عبادت گزار بود، در صف اول جماعت بود، پس رسول خدا نماز میخواند، ممکن است رسول خدا میگه این شاو که بسیار سخت عذاب در انتظار است. پرسانشون چرا؟ میگه این آدم با وجود خوبیای خود، با وجود نمازهای جماعت خود، با وجود قصد خوبیای خود، نیکیای خود، در خانه خوب بدخویی بود. اهل خانه از دست از آزار بود. وقتی میامد که هر کس که سید خانه جمع کرد. دیگه خدای نخواسته گفتم یک بدخلقی، یک مردم آزاری از خاطر یک صفتی که او تر صفت داشته باشه که مردم از دست از آزار بگیرن. ممکن است که عذاب‌های بسیار طولانی در قیامت و در قبر کسته انسان کچی مبتلاش نمیگه. وقتی رسول خدا مورد شب معراج که خداوند متعال ملاقات کردو، خداوند متعال میگه ای پیغمبر ما، ای جانشین ما، میخوای بشناسی که مؤمن تعریفش چیه؟ میخوای مؤمن حقیقی رو بشناسی که در دنیا مؤمن حقیقی کی است؟ رسول خدا جواب میده بله یا خدا مرا بگی که مؤمن کی است. خدا میگه مؤمن کسی است که الناس منه فی راحت و نفسه منه فی تعب. میگه مؤمن حقیقی تعریف چیه؟ مؤمن او کسی است که مردم نسبت از دل چه راحت باشه، دل چه جمع باشه که ما
که از یک شخص که است دوچار است. شما خودتون در زندگی تجربه کرده باشید که بعضی آدم ها وقت انسان نشست و برخاست میکنه، که بعضی آدم ها وقت توبه میشنه یا کارش دیگه آدم پسند میشنه، بعضی آدم هست که انسان وقت نماز نمیشنه جان انسان که است خلاصه ترس میخوره انسان. چرا؟ از بس که بد زبان است، از بس که بدخوی است، یا انسان بسیار زیاد که است آزار و اذیت میده. لیکن بعض آدم هست وقت انسان نماز نمیشنه مفهمه که این کار شخص که است دازو آدم پسا است، یا نسبت دازو آدم که است باید این کار انجام بده، انسان دل چه راحتی نمو بسیار زیاد خوب آدم است. دیگه خداوند متعال طرف ابزی اشاره نمو بخوای بفهمی که مؤمن کی است. مگه مؤمن او شخصی است که دل مردم نسبت دازو که است راحت بشه. بعضی آدم هست مختلف فامیلیا در مختلف خانه ها چی است مردم از دست ترس از او که است شرنان بجای از خاطر زی که مثلا صبح روز رفته بجای شیطانی نه، صبح روز رفته پس پشت از گب نه، غیبت چی نه، تهمت نه، ولیشی شر اکرام شرکت چی خوبی منه. این در آدم ها را حدیث است از معصوم علیه السلام مگه شر الناس یکرمون اتقاء شرهم. مگه او در آدم هایی که منی معاشره مردم از ترس شر یزو، از ترس شیطانیش، از ترس از اینکه مور صبح روز جنگ می‌نظمونی مختلف فامیلیا منی مختلف آدم ها از شر از او کسی اکرامش کنه که چی خوبی کنه که چی خوب برخورد داشته باشه، عزت کنه، احترامش کنه. مگه این بدترین آدم در روی زمین است. شر الناس بدترین مردم، شریرترین و شیطانترین مردم این شخص است. و خدای نخواست اگر انسان شر الناس بدترین مردم باشه، خب منی مردم کفارم شامله، مختلف اقوام شامله. خب انسان وقتی از اونها کدام پستر باشه، از اونها کدام شریرتر باشه، جای انسان کسته جز جهنم دیگه جای انسان را ملاو نمیشه دیگه. پس انسان کوشش کنه که خدای نخواسته او صفات را اپنا و نکنه. بعضی هست مثلا صفی تندوره یک آدم دا 12 نفر ساده، یک آدم بد زبان ما نوبت دیگه کسه، لیکن مردم حاضر مشنه که نوبتای خور دیر بای وارشی نوبت دیر بای، لیکن از شر از آدم کسه تندور آدم تو امیر زود نمیدی که موزه دست زبانم زید امان باشه که این شخص هر کس را دو میزنه، این شخص هر کس را آزار میده که هر کس کسته ای جنگ دیگه آزار و اذیت را کوشش کنی از منی وجود کسته این در هر رنگ کسته چی و یک از اقسام بسیار رایی چی این روز نیروز دوزه دوسته که جوانهای از متاسفانه حتی کلانهای از مردهای معاشره و مردهای اجتماعی مو برای زبان چی کسته دو بسیار زیاد رایی جزه بسیار در راحتی نسبت در مادر یکو، نسبت در خواهر یکو، نسبت در والدین چی نسبت در ناموس یکو کسته الفاظ غلط کسته استعمال منه. و واقعا این قصد که درباره دو من اسلام مزمتم ده بسیار عجیب و غریب مزمت ها برای زی بیان شده. و روزی راویم که شخصی بود که دی امام صادق علیه السلام بسیار زیاد رفیق بود. 20 سال این شخص که امام رفاقت داشت. و شما خبر امام معصوم که هر آدم که هر کسی که بیدین باشه رفاقت نمونه، هدایت مونه، لیکن رفاقت نداره، دوستی نداره که هر غیر شخص. امام دوستیش که دو شخص است که مثل خود امام باشه، حداقل که است پابند آداب اسلامی، پابند احکامات اسلامی باشه. امام که دو شخص دوستی مونه. راوی میگه این شخص 20 سال که دی امام صادق علیه السلام دوستی داشته. میگه یک روز امام صادق علیه السلام این رفیق امام صادق علیه السلام و این غلامی از رفیق شه روز در بازار میگه این رفیق امام صادق علیه السلام یک دفعه متوجه میشه که غلام از این گم است. هرچی غلام خور آواز میده، چند دفعه غلام خور آواز میده، غلام شاید یه دکان گیر کرده بوده یا دستش یه سامان بوده یا نمیتونست جواب بده. خلاصه بنابر وجوهات مختلف غلامش جواب نمیده. وقتی دو سه دفعه کوی منو جواب نمیشنوه نسبت به غلام کسته دو میزنه، نسبت حرام کسته میداد از این غلام کسته. وقتی امام صادق علیه السلام این جمله را این قبر از نام از این میشنوه بسیار زیاد شاک میشه. امام صادق علیه السلام میگه چی گفتی؟ نسبت ناروا، نسبت دروغ تو میگه، نسبت د مادر پدر از تو نسبت دادی. این شخص میگه یا امام میگه این مسلمان اصلا نیه، این که کافر است. کافر کسته میگه فرق نداره مون نسبت دروغ بیدون، چون که نکاح اسلامی خواندن میشه. امام میگه فرقی نمیکنه کافر باشه، عیسایی باشه، یهودی باشه، هر مکتب در حساب صدق خونن نکاح داره، هیچ فرق نمیکنه کافر باشه،
کمیونیست باشه، یهودی باشه، عیسایی باشه، هندو باشه، و اینا در حساب شریعت از خود آیین داره، قانون داره، نکاح داره. تو حق نداری که نسبت حرام را کسا، نسبت غلط را نسبت مادر پدر از کسا تو از دار خو بور کنی. راوی مگه از خاطر از این کار از مگه امام گفت هذا فراق بینی و بینک. امام چی گفت؟ از این روز بعد کسا بین از موست جدایی. راوی مگه ما دیگه تا آخر عمر امام را دیگه ندیدم که امام این شخص را کچی ملاقات کرده باشه. خب کدی دوایی که مو در روزمره زندگی خی استعمال کنی، کدی الفاظهای نازیبا که مو در روزمره زندگی خی استعمال کنی، در چی رنگا که سمو توقعش نمیدانی که امام مای کس ملاقات کنه. آیا توقعش نمیدانی غیبت هر که موز داخل کنی، نسبت های ناروا مون در مردم که است میدی، آیا توقعش تو درست است که امام زمان که است باید از ملاقات کنه. مو از اصحاب خاص امام زمان علیه السلام باشیم و امام فرق نمونه چی امام صادق علیه السلام باشه، چی امام زمان علیه السلام باشه. ائمه معصومین تمام کس روش زندگیش یک روش است، بنیادهای فعل از اونا، بیسی اعمال از اونا یک بیس است، لیکن از خاطر مختلف حالات، از خاطر مختلف شرایط بعض وقت در رویش چینج میشه، لیکن بنیاد چه یک بنیاد. او تا که امام صادق علیه السلام از یک گیر دروغگوی کس جدا میشه. امام زمان اگر بینگر نکی گور در دو میزنه گو بد زبان است، امام کس امام زمان علیه السلام که جدایی اختیار دیگه تمام روش زندگی از یک روش. اگر در جای امام صادق علیه السلام امام زمان علیه السلام بود، امام زمان علیه السلام هم کار را انجام میده. اما تا که اگر در جای امام حسین علیه السلام امام حسن علیه السلام در جای امام حسین بود، امام حسن علیه السلام قیام میکرد، و اگر امام حسین علیه السلام در جای امام حسن بود، امام حسین علیه السلام صلح میکرد. دیگه بنیاد زندگی از یک چیز است، یک بیس داره، یک بنیاد داره، لیکن از خاطر حالات ظاهری مختلف افعال از بعض وقت فرق میکنه. دیگه اگر امام صادق میگن که دست یک بد زبان که است جدایی اختیار میکنه، که زو 20 ساله رفاقت خود که است با هم میزنه خراب مونه، دیگه معلوم است که اگر مو خدا نخواسته بد زبان باشه، دیگه توقعش تو فضول است، توقعش تو بیجا است که مو توقع داشته باشه که امام از مو که از مو ملاقات کنه. دیگه کوشش کنی زبان های خود. خب او آدمایی که کثیر دو میزنه، زیاد دو میزنه، در یک دفعه نمیتونن، در یک دفعه مشکله، لیکن این از مو اراده داشته باشه از خاطر امام خود. دیگه چیز که سمو نعرهای بلند منی، دعاهای میخوانی که اللهم عجل لولیک الفرج، اللهم عجل فی فرج مولانا صاحب العصر و الزمان. دیگه ایتا نباشه که این نعرها صرف زبانی باشه، صرف کلامی باشه. ما باید در کردار کسا او در کردار آماده کنیم که خلاصه امام کسا برای همدویش کسا زمین ساز باشه. شاعر بسیار خوب شعر میگه، زبان حال امام زمان علیه السلام را میگه که آنے سے مجھے گرچہ کوئی آر نہیں ہے. امام گا ما هیچ مشکل ندارم که ما بایم قیام کنم و در دنیا کے ساتھ عدالت رو پیدا کنم. ما از طرف از من هیچ مشکل نہیں، آنے سے مجھے گرچہ کوئی آر نہیں ہے. دیگه دویمنه مسیجش میگه امام که لیکن میرا لشکر ابھی تیار نہیں. واقعا لشکر امام کسی چه تیار نہیں، ایچه مو آماده نہیں است، مو تیار نہیں است که امام رو بگی امام بیامو کاری که کدیگه آیمای معصومی شده. لشکرش تیار نبود، سپاه نداشت، آدمای خوب نداشته که آدمایی که با تقوا باشه، آدمایی که در خاص سختی زندگی که است پایش سلیپ نکنه، آدمایی که وقتی شیر دولت نشان داده شونه، وقتی شیر مال داده شونه او کسا امام ری لکنه. این طور آدم‌ها در تاریخ کسا خاطر امزی آدم‌ها ائمه معصومین و اکثر شی سکوت کرده. دیگه خدا این خاصه ایت نشنه که از خاطر بدکرداری از مو، از خاطر افعال بد از مو، از خاطر بی‌تقوایی از مو، خدا نخواسته امام از من کسته مثل باقی ائمه کسته مظلوم بود. دیگه کوشش کنیم ریزه ریزه صفات را، ریزه ریزه نکات ضعف که منی نقصان است، نقص هست. الحمدلله چه منی معاشره واقعا تعداد دیندارا کسایی که دیندار است، کسایی که پابند است بسیار زیاد است. مطلب از اینه که نکات گفته مشنه یعنی تمام معاشره کسته میتر، لیکن بعض افراد است که یک دو کمون معاشره میگن که از این نقص ها در دیگه امی یک دو که افراد اگر خوب شونه، اگر امی یک دو که افراد این صفات را از من گم کنه، باوجود تمام خوبی‌ها از کسته یک خوبی دیگه را اپناو کنه، دو خوبی دیگر کسته اپناو کنه، دیگه معاشره از واقعا گل و گلزار میشه. دیگه لازم نیه که ما صرف دعاها کسته بگی اللهم اجل ولی کده، ما عملا کسته آمادگی ظاهر کردی، عملا خود تیار کردی که امام باید مثل از شخص ولی واقعا قصه های ملاقات های امام رو بورین بخوانید که امام که چی افراد
ملاقات مکرد کدام افراد که امام نشست و برخاست مکرد پیش یک ظاهرا که نامش شیخ جعفر کفاش است که کدازی شخص موچی بود که امام هر هفته ملاقات خود واقعا باید تیار کردید که امام که مشتاق دیدار از شیخ از استادای ما گفت که ما پیش استاد خو گفته که مگه حجر الاسود را اگر از خانه کعبه کنده شونه اور سوای امام دیگه کسی فیچ نمیتونه در خانه کعبه مگه ما میگه شینده بودی خب عاشق امام بودی مگه پیش استاد خو گفته که استاد دل انسان میخواد بورا حجر الاسود از خانه خدا مثلا جدا کنه و اینجا استادش نه که امام باید که ما امام را دیدارش کنیم. استاد امور بسیار عجیب که گفته که این کارها اصلا ضرورتش نیست. تو خود خودت تیار کو که امام در مشتاق دیدار است باشه، امام پیش از تو باید. اما که پیش شیخ جعفر کفاش میاد، امام پیش از این موچی هر هفته میاد کسی ملاقات میکرد، هر هفته کسی میاد کسی گفتگو میکرد. یک هفته یک دفعه وقتی ما امام کسی ملاقات نپرسان شیخ جعفر اگر یک هفته ما پیش از تو نیم کسی ملاقات نکنم تو چی کار میشنی، حالت تو چی میشنه، طبیعت تو چی میشنه. و از بس که عاشق امام بود، از بس که امام را خوش داشته بود، امام را میگه یا امام اگر یک هفته شما نیم که از ما ملاقات کرد و اگر یک هفته ما شما دیدار شد ما از دنیا مورم، ما برداشت نمیتونم، ما ممرم. و امام هم گفت تایید میکنه که واقعا تو اگر یک هفته ما که از تو ملاقات نکنم تو واقعا از دنیا موری. امروز خاطر ما هر هفته مایم که از تو ملاقات میکنم. کوشش کنه انسان خود خود تیار کنه او صفاتی بدر از من خوب کنه که باعث دوری امام میشه، باعث میشه که امام از مو ظاهری طور پر دور شونه که امام که واقعا قصد رو فسته قسم مهربان است که اون باوجود از گناههای مور بسیار خوش تره، باوجود از گندگی های مور بسیار کس مو محبت تره، لیکن ظاهری طور پر که امام مزید که از دور غیبت که از مو دور میشه. دیگه کوشش کنی که صفات بدر از من خوب کنی که یک از صفات امی مردم آزاری و مخصوصا که دو ضرور که صبح شام انشالله بلی این ٹاپک کے ساتھ مزید گفتگو منی دیگه خلاصه بیسی است که او چیزی که او صفتی که خدا رو برای جنگ کوی منه، او صفتی که باعث میشنه انسان که خدا در جنگ شامل شنه و او تا کدام هستی عام هستی نیه، خلاصه یک پست دنیایی نیه، یک عام آدمی که مقام دنیایی داشته باشه نیه، کدام هستی خالق از مو، رازق از مو، مالک از مو، خود از کلامی از خود که است مگمنی کلام از خود که کسی که بنده از مر آزار بده مر برای جنگ کوی کنه و کسی خدا رو برای جنگ کوی کنه تمام اعمالش خلاصه بیجا و رایگان که است ضایع میشه. از خداوند متعال توفیق بخوای که مر توفیق بده که صفات های بده که باعث میشه امام ناراحت بشه، باعث میشه بی فاطمه زهرا سلام الله علیها از ناراحت بشه. این صفات رو ما آهسته آهسته از منی خوب دور کرده بری خدا به حق محمد و آل محمد اسلام و مسلمین و تشیع و سربلند بفرما، کفر و کفار و منافقین و وهابیت و سرنگو بفرما، با آمادگی از مد و ظهور امام الزمان علیه السلام تاجیل بفرما، بر محمد و آل محمد صلوات.